توی این مسئله یه تیر داده شده، میگه اگر به این تیر گشتاور M وارد بشه و سطح مقطع تیر به این شکل باشه، اگر تنش مجاز کششی 5 KSI و تنش مجاز فشاری 18 KSI باشه، ماکسیموم گشتاوری که میشه به این تیر وارد کرد رو حساب کنید. خب رابطه‌ای که داریم سیگما مساوی با MCIم هست که بایستی ازش ماکسیموم گشتاور رو به دست بیاریم. برای اینکه ماکسیموم گشتاور رو به دست بیاریم، اول لازمه که من گشتاوری که توی این شکل نشون داده شده که باعث میشه قسمت بالایی کشیده بشه و قسمت پایینی فشرده بشه، پس به این شکل هست، این رو بایستی بذارم روی مرکز سطح این تیر. خب اول برم مرکز سطح رو حساب کنم و ضمناً من مومنت اینرسی رو هم لازم دارم. خب اول برم مرکز سطح تیر رو حساب کنم. برای محاسبه مرکز سطح تیر، این تیر رو من تبدیلش میکنم به مساحتش رو تبدیل میکنم به 3 تا مستطیل 1 2 3 از بالا و محور مختصات رو هم این پایین میگیرم، این گوشه میگیرم، این در جهت y باشه، این هم در جهت x. در جهت x که مرکز سطح مشخصه چون شکل متقارنه، ولی در جهت y لازمه که مرکز سطح حساب بشه. پس من این پایین رو محور y رو به بالا گرفتم. خب برای محاسبه مرکز سطح می نویسم y بار برابر با سیگما وای آی تقسیم بر سیگما آی. خب برای هر سطحی مجزا حساب میکنم. سطح شماره 1 که بالاترین هست، خب مرکزش وسطشه، فاصلش تا مبدأمون که این پایین باشه چقدر هست؟ این فاصله هست 1.25 نصف نیم. مرکز سطحش میشه 1.25. خب پس برای سطح شماره 1 می نویسم 1/25 1/25 ضرب در مساحتش 1 ضرب در مساحتش نیم ارزش هست و طولش هم این طول هم هست 1 2 تا نیم این طرف داریم، 2 تا نیم هم سمت چپ داریم، میشه 3 اینچ. پس مساحتش میشود نیم ضرب در 3 اینچ به اضافه. خب سطح دوم مرکزش وسطش هست، فاصلش تا مبدأمون که پایین باشه میشه 75 صدم، یه نیم یه دونه 25 صدم، پس میشه 75 صدم ضرب در مساحتش هم میشه نیم ضرب در، خب طولش چقدر هست؟ طول این مستطیل 1 داره، نیم این طرف نیم هم این طرف میشه 2، پس نیم ضرب در 2 به اضافه سطح شماره 3 این پایین ترین سطح، مرکز سطحش وسطش هست، فاصلش تا مبدأمون 25 تاست، 25 تا ضرب در مساحتش هم 1 ضرب در نیم هست. خب تقسیم بر کل مساحت ها، مساحت بالایی بوده نیم ضرب در 3، مساحت وسطی نیم ضرب در 2 و مساحت پایینی نیم ضرب در 1. خب میتونیم مرکز سطح رو حساب کنیم به این وسیله. مرکز سطح تقریبا میشه 92 صدم اینچ. 92 صدم اینچ این فاصله مرکز سطح کل جسم هست که تقریبا یه همچین جایی می شود، یه مقدار از مرکز سطح دومی بالاتر یه همچین جایی میشه مرکز سطح قطعه. پس مرکز سطح قطعه توی نقطه روی خط قرمز رنگ قرار داره. خب پس گشتاور رو من بایستی روی این خط قرمز رنگ بیام قرارش بدم. خب 92 فاصله مرکز سطح تا پایین هست دیگه، بدون این فاصله مرکز سطح تا پایین. اگر تا بالا رو بخوام فاصله مرکز سطح تا بالا رو بخوام حساب کنم میشه 1.5 کل این تیر هست، 1.5 کل این طول هست، این عرض هست و منهای 92 صدم اگر بکنم میشود تقریبا 58 صدم. پس فاصله مرکز سطح تا بالا 58 صدم هست و تا پایین چقدر؟ 92 صدم. خب ضمناً فاصله مرکز سطح های مختلف رو هم پیداش بکنم از مرکز سطح کلی جسم. فاصله مرکز سطح اولی یعنی اینجا تا مرکز سطح کلی جسم چجوری پیدا میشه؟ میشه 58 صدم منهای 25 صدم نصف این نیم. پس فاصله مرکز سطح
اینجا رو تمیزش بکنم که بتونیم بنویسیم. فاصله مرکز سطح اولی تا اینجا این فاصله چقدر هست؟ میشه 58 صدم، میشه 58 صدم منهای نیم، تقریبا میشه 8 صدم، میشه 25 صدم، 58 صدم منهای 25 صدم، یعنی 58 صدم کلش هست. کل این فاصله نیم تا هم که از وسط این بایستی فاصله بگذاریم میشه 58 صدم منهای نیم، میشود 33 صدم. پس این فاصله 33 صدم هست. خب فاصله مرکز سطح دومی تا مرکز سطح کلی چقدر هست؟ فاصله مرکز سطح دومی تا بالا 75 صدمه، چون وسط این تیر این سطح وسطی هست، میشه 25 صدم اینجا، نیم هم بالا میشه 75 صدم. پس 75 صدم تا بالا فاصله داره، این هم که 58 صدم فاصله داره. این دوتا رو از هم کم بکنیم، مرکز سطح پایینی فاصلهش تا مرکز سطح کل جسم به دست میاد، حدودا میشه 17 صدم. و فاصله مرکز سطح پایین ترین مستطیل تا مرکز سطح کل جسم این چقدر هست؟ خب کلش رو 92 داریم، یه 25 صدم از این پایین بایستی کم کنیم، 92 صدم منهای 25 صدم بایستی انجام بدیم، میشه تقریبا 67 صدم. پس این پایین هم 67 صدم فاصله مرکز سطح ها هست. خب چرا اینها رو حساب کردم؟ به خاطر اینکه میخوام الان برم مومان اینرسی رو حساب کنم که تو رابطه سیگما مساوی با ام سی آیوم قرار بدم. خب برم برای حساب کردن مومان اینرسی خب مومان اینرسی سطح اول، سطح بالایی میشه 1/12 ارزش که بوده 3 اینچ، این طول بوده 3 اینچ، 1/12 3 ضرب در ارتفاعش که نیم هست به توان 3 1/12 بی هاش 3 عملا، به اضافه خب نیاز به انتقال هم داره چون مرکز سطح رو حول این حساب کردیم، به اضافه مساحتش که هست نیم ضرب در 3 ضرب در فاصله مرکز سطحش تا مرکز سطح کلی جسم، یعنی همین 33 صدمی که حساب کردیم، ممیز 33 صدم به توان 2 به اضافه حالا سطح دوم 1/12 ارزش که هست 2، ارتفاعش نیم اینچ، به اضافه با این هم نیاز به انتقال داره چون مرکز سطح کلی جسم جای دیگه ای هست. پس به اضافه مساحتش 2 ضرب در نیم ضرب در فاصله محور مختصاتشون که 17 صدم هست، ممیز 17 صدم به توان 2 به اضافه خب سطح پایین آخرین سطح 1/12 1 ضرب در نیم به توان 3 به اضافه نیاز به انتقال هم دارد چون مرکز سطحش وسطشه، به اضافه مساحت ضرب در انتقال هم 67 صدم نیاز به انتقال داره، ممیز 67 صدم به توان 2 به اضافه عادی 2. خب اگر این مقدار رو حساب کنیم مومان اینرسی می شود تقریبا ممیز 48 صدم اینچ به توان 4. خب حالا مومان اینرسی حساب شد، میتونم از رابطه سیگما مساوی با ام سی آیوم بیام و تنش ها رو، گشتاور مورد نیاز رو حساب کنم. خب گشتاور مورد نیاز رو حساب کنیم. برای قسمت تاپ، قسمت بالا تحت کشش قرار میگیره، پس تنش مجازش رو هم توی کشش داشتیم 5 KSI، پس میذارم 5000 برای تاپ دارم حل میکنم الان، 5000 برابر با گشتاوری که نداریم. خب تاپ فاصله مرکز سطح تا تاپ 58 صدم هست، 58 صدم تقسیم بر مومان اینرسی که 48 صدم بود، 48 صدم. خب اگر این مقدار رو ام رو از این مقدار حساب کنیم تقریبا میشه 4138 کیلو پوند اینچ. این مال قسمت تاپ. برای قسمت باتم یا قسمت پایین اگر حساب کنیم، قسمت باتم تنش مجازش رو صورت سوال به ما داده 18000 PSI، پس میذارم 18000 برابر با M ضرب در فاصله تا پایین 92 صدم بوده، 92 صدم تقسیم بر 48 صدم. خب میتونیم M رو از این رابطه هم حساب کنیم. مقدار M میشه 18000 ضرب در 48 صدم تقسیم بر ممیز 92 میشه 9391
کیلو پوند اینچ. این بالایی هم پوند اینچ هست، این هم پوند اینچ. پس ما ماکسیموم امی که الان میتونیم وارد کنیم عملا این ام هست، چون این کمترین امی هست بین این دوتا گشتاور که میشه وارد کرد تا قطعه وارد ناحیه پلاستیک نشه یا تنش مجازش از حد مجاز نگذره. کوچکترین ام رو به عنوان گشتاور در نظر میگیریم.